بازار یک نفس کشید و آلت کوین ها رشد کرد. بریم ببینیم که چرا آلت کوین ها رشد کرد و دلیل پشت رشد آلت کوین ها چی بود. آیا این دوامدار خود بود یا اینکه فقط بازی است و ما را بازی میتن؟ چون تمام آلت کوین ها فعلا رشد کردن، بالاتر از 10%، بالاتر از 30%، بالاتر از 5%، 6% و تمامشان یک نفس کشیدن. آیا این ادامه دار است یا اینکه یک بازی بیش نیست؟ درباره بزرگترین لیکویدیشن یا لیکویدیتی ایتریوم صحبت میکنیم که قیمت ایتریوم بالا میبره و هر قدر قیمت ایتریوم بالا شود خوبیش میرسه برای آلت کوین ها. در مورد چارت بیت کوین بر ایتریوم یا دو پیر یا دو جفت ارز صحبت میکنم که در چه حالت هست. آیا فعلا منطقی از ایتریوم بخریم یا هم منطقی است که بیت کوین بخریم یا هم مکمل آلت کوین بریم بخریم کل پولای خدا؟ حتی داخل توییتر خودم مانده بودم، او وقت ترس و طمع 18 بود، یعنی همه مردم به رقم ترسیده بودن و همون زمان بود که من توییت کردم تاریخ چند است؟ تاریخ 14 مارچ است که فعلا اپدیت مارچ است. فقط 3 روز پیش ما گفته بودم که بازار زمان با وجود میاد و زمان وقت خوب خرید، زمانی که بازار سرخ است و زمانی که همگی ترسیدن و همگی میگن که بازار صفر میشه، بازار نمیفهم این طرف میشه، بازار طرف میشه پدر شد و همگی از هر غار میبره در مورد بازار صحبت میکنه که بازار کریپتو بازار خوب نیست، بازار ازیت و تو این که 2 روپیه 100 روپیه 1000 10000 در نقص هستی فکر میکنی که بازار ایمی آخرش بود و ایمی تمام شد دیگه بازار وجود نداره. نه خیر، از این خاطر است که 95% تا 99% از تمام تریدرها بازنده هستند. به خاطر چی؟ به خاطر که در ترس نمیفهمن چه قسم مدیریت بکنن و چی وقت زمان اینا میان باز دوباره ببینید بسیاری کسایی هست ویدیوی مرا میبینن و هیچ سرمایه گذاری انجام نداد. چی وقت سرمایه گذاری انجام میده؟ زمانی که بیت کوین بالاتر از 100,000 بالاتر از 200,000 دلار آمریکایی که شد سرمایه گذاری میکنن. چرا؟ به خاطر که تمام میکنن و از همین خاطر اینا بازنده هستن همیشه وقت. اون زمان بود ترس طمع 18، ترس مردم بود داخل ترس و فعلا 22 است. 4 نمبر بلندتر رفته و هنوز هم مردم در ترس است، نه در ترس شدید ولی در ترس هستند و هر زمانی که بازار سبز میشه مردم در طمع میباشه و طمع جای میباشه همیشه وقت پیک، همیشه وقت بالای بازار میباشه و اگر این منطقه تو بیت کوین خریدی، این منطقه بیت کوین خریدی، امروز در نقص هستی اگر هولدش نتونی. و امروز در مورد این صحبت میکنم. در 30 روز گذشته اگر شما ببینید مردم در ترس خیلی شدید قرار داشتن. در یک سال گذشته هم در گریدی یا بسیار زیاد حریص شده بودن و همچنان ترسیده بودن، نه به این اندازه ولیکن این اندازش خیلی بلندتر بود. اینا چگونه محاسبه میکنن که مردم در ترس شدید هستن؟ اینا از API صرافی استفاده میکنن. مثلا یک صرافی، یک نفر داخل صرافی 100,000 بیت کوین خریده، قیمت 100,000 بوده خریده، زمان قیمت 80,000 شده عاجل سوداش کرده و یکی بوده نویادای بازار بوده و این تمام دیتاها یا داده ها از اونها میاد و این بر نشان میده که کسایی که خریده بودن و خوشبین در این مناطق بودن اونا تمامشان با جبر سودا کردن و با ترس سودا کردن و از اون خاطر این ایندیکیتور یا امی چارت رو به پایین نشان میده ما را. یعنی مردم عام ترسیده از اون خاطر فروختن. مردم عام که تمام میکنه باید فروشنده باشین، مردم عام که ترسید باید خریدار باشین و یگانه استراتژی است که همگی میتونید استفاده کنن. رایگان هم است. امروز تاریخ 17 است. ترند بازار فعلا بیت کوین ایتریوم است. خب حتما بنویسین که کدام ارز به نظر شما خوب است، بیت کوین خوب است یا ایتریوم خوب است. و بدون شک همیشه وقت ما طرفدار بیت کوین بودیم و بعدش ایتریوم، ولی فعلا میرم به طرف ایتریوم زیادتر چون ارزان تر است فعلا. و ما قسمتی که ببین آلت کوین سیزن شروع شده راسته. هر چقدر ما پایین باشیم این طرف بیت کوین سیزن است و هر چقدر که طرف آبی بریم ما آلت کوین سیزن شروع میشه و فعلا ببین از بیت کوین سیزن کمک آمدیم به طرف آلت کوین سیزن، یعنی که آلت کوین ها زیادتر شاید رشد بکنن. چرا رشد میکنن؟ به خاطر که پول زیاد فعلا بالای بیت کوین است و خبرای خوبی هم که از FOMC روز چهارشنبه میاد با او اگر کمک مکسش بکنی و اگر خبرها خوب بیاد به این مناسبه که زیادتر ما طرف آلت کوین سیزن میریم و آلت کوین ها زیادتر رشد میکنن. خب ملکه آلت کوین ها و ملکه ارزهای دیجیتال چی است؟ کی است؟ ایتریوم است. یعنی ایتریوم رشد خواهد کرد. حالا برای بهتون ثابت می‌سازم که چرا ایتریوم رشد خواهد کرد. اینجا ببینید تقریبا در قیمت 1960 4 میلیارد، قیمت 1965 4 میلیارد، 1973 4.5 میلیارد، 1982 3.8 میلیارد، 1990 3.55 میلیارد، 1999 3.9 میلیارد دلار و در 2000 2.93 میلیارد دلار و مقسم هر دیتا رو می‌بینید بالاتر از 20 میلیارد دلار اینجا لیکویدیشن وجود داره. یعنی که اگر ایتریوم قیمتش بیاد بالا و ببینین هر کدام از این 4 میلیون 3 4 3 2 2 1 تا اینجا که 700 800 میلیون اوکی تا اینجا مثلا 1 میلیارد دیگه در قیمت چند 2100 ماندگی 1 میلیارد و ما قسم که بالا برن تا به این منطقه رو اگه ببینین 2300 2400 2500 اینجا میلیارد دلار
لیکویدیتی خواب است. یعنی قیمت اگر خبرها خوب باشه از FOMC و نرخ برای امریکا بلند نرفته باشه، در جا باشه، این که پایین به بازار انفجار میکنه و تمام از اینا لیکوید میشه و لیکویدیشن از یا به این مناسبه که بازار باز سودی میشه. ببینید 5 میلیارد، 10 میلیارد، 15 میلیارد تمام در حساب بکنید، حالا فرض کنید 20 میلیارد شده. 20 میلیارد پوزیشن شورت است. پوزیشن شورت زمانی که پوزیشن شورت لیکوید میشه چی اتفاق میفته؟ کی میفهمه میره؟ اگر میفهمی ویدیو رو امیال پاوز بکو و در کامنت به من نوشته بگو چی هستی. اگر نمیفهمی است 20 میلیارد دلار زمانی که شورت است، زمانی که و می یا لیکوید میشه، صرافی پول نفری که گذاشته بود او را صفر میکنه چون نقص زیاد کرد و تبدیل میکنه پوزیشن شورت به لانگ تبدیل میکنه. چرا؟ به خاطر که صرافی برای آقا به ارزش $1000 آمریکایی بیت کوین قرض داده بود و بیت کوین آقا رفته بود سودا کردشه و حال آمد لیکوید شده و صرافی پس میخواد بیت کوین خود و زمانی که قیمت بسته میشه لیکوید میشه با مو ارزش که $900 یا $800 بیت کوین که بر تو قرض داده و تو فروختیشه، اما را پس دوباره با مو قیمت یعنی 20 میلیارد شورت تبدیل میشه به 20 میلیارد لانگ و همون قسم هم 20 میلیارد لانگ تبدیل میشه به 20 میلیارد شورت. فیوچرز به این شکل کار میکنه و این به این مناسبه که اگر به طرف بالا بریم بسیاری از پوزیشن ها لانگ میشه و پوزیشن لانگ کمک میکنه قیمت شارپی بالا بره. اصلا من یک دفعه FOMC بازار امریکا مثلا نرخ برایش پایین می یک دفعه میبینی یک کندل جور میشه، یک کندل 3% 4% ایتریوم یا بیت کوین رشد کرده. میگه بدر من قسم یک کندل تا بال ندیدم تا این فریم 5 دقیقه یک کندل بزرگ جور میشه و در ظرف تقریبا 1 دقیقه یا حتی در ثانیه ها کندل پر میشه. یک دفعه کندل بالا میره. چرا بالا میره؟ به خاطر که لیکوید میشه کلگی و لیکویدشن ها و کسایی که 2 میلیارد 3 میلیارد 5 میلیارد دلار پوزیشن ها اونجا لیکوید میشه تمامشون به لانگ تبدیل میشه و در ثانیه ها و در چند ثانیه تبدیل میشه تمام این پوزیشن ها به لانگ. وقتی لانگ میشه از اون خاطر یک کندل بزرگ رخ میده. و همون قسمت که ببینین در اتریوم زیادتر پوزیشن شورت وجود داره که باید لیکوید شه. و همون قسمت که پایینم بین اینجا هم 1 میلیارد 2 میلیارد 3 میلیارد خواست، ولی نه به اندازه‌ای که در بالا ما میبینیم، یعنی زیادتر میتونه قیمت رو با بالا بره. و همچنان چارت BTC اتریوم شما در سرچ تریدینگ ویو نوشته بکنید BTC ETH. اگر نمیفهمید که تریدینگ ویو چگونه استفاده میشه ویدیوش در بالا براتون ماندیم، برین ببینید حتما که چه قسم استفاده میشه که شما بفهمید از این کارا استفاده بکنید. BTC اتریوم که ببینید نشان میده که سرمایه‌گذارا بیت کوین خود سودا میکنن با اتریوم یا اتریوم خود سودا میکنن بیت کوین میخرن که فعلا بیت کوین بر اتریوم است. یعنی اینا نشان دهنده از است اگر این رشد میکنه رو بالا به این مناسبه که سرمایه‌گذارا اتریوم خود سودا میکنن با جای اتریوم بیت کوین میخرن و اگر این نزولی میشه به این مناسبه که بیت کوین خود سودا میکنن و با جای بیت کوین اتریوم میخرن. فعلا که ما در سقف روند هستیم و سقف روند به ما این نشانه میده که روند میتونه دوباره نزولی شوه و هر زمانی که نزولی میشه پول زیاد از داخل بیت کوین به اتریوم میاد و زمانی که لیکوید 25-30 میلیارد دلار لیکوید میشه، زمانی که نقدر پیسای دیگه هم که از بیت کوین کسایی که فایده گرفتن میارن داخل اتریوم میارن و کسایی که لانگ میگیرن بعد از خبرهای امریکا و تمام از یک جا میشه تقریبا 100-200 میلیارد دلار یک دفعه داخل اتریوم میشه در چند روز چند ماه و پس قیمتش رو رشد است. و اگر ویدیوی تحلیل اتریوم ندیدید در ویدیوی بالا برات ماندیم، حتما ویدیوی تحلیل اتریوم همچنان ببینید که خیلی به فایده است. اگر نمیفهمی کجای ترید بکنی لینک صرافی بایننس در پایین است، برو ثبت نام بکن، اراز هویت بکو با تذکره افغانی یا همین QR کد اسکن بکو. و اگه در اروپا و آمریکا هستی و نمیفهمی که چگونه فیوچرز ترید بکنی و بایننس رو اجازه نمیده، از صرافی میکسی یا کیسی که لینکاش در پایین است میتونی استفاده بکنی و برو فیوچرز ترید میکنی، اسپات ترید میکنی، هر چیزی ترید میکنی بکو، ولی اول در مورد از بازارا بفهم، یاد بگیر، بعدش کارا بکن. خودسرانه هیچ کاری انجام ندی. و آلت کوین هم به نوبه خود رشد کردن. در ویدیوی قبلی من درباره تنا گفته بودم که رشد خود انجام داد، تقریبا 20-25-30% بالا رفت. پکسل بالا رفت که اصلا بعض خیلی اوقات شده بود که هیچ بالا نمیرفت. اپ مانا و تمام از اینا به این مناسبه که چرا بالا رفت، به خاطر که یک پول زیاد انگفت بالای آلت کوین ها اومده و این بعض اوقات وقت زمانی که آلت کوین به شکل رشد میکنه نشان دهنده تغییر روند است. روند با نزولی بود، تغییر روند به طرف صعود خود داشتیم اگر خبرها خیلی بد نبه. و گفتم بازم تاکید میکنم که اگر یاد نداشتین لطفا داخلی وارد بازی نشین، چون این بازی شوخی نداره و پولتون رو لیکوید میکنه و بعدش هم پشیمان میشین که چرا این کار انجام دادین و پشیمان میشین که چرا آموزش ندیده بودین. آموزش داخل یوتیوب میتونین ببینید یا در صفحه وی آی پی میتونین وارد شوین. لینک صفحه وی آی پی در پایین است و اگر پول نداری نمیفهم اگر وقت زیاد داری میتونی که داخل یوتیوب بری، داخل یوتیوب مکمل برات آموزش داره به شکل رایگان که تو این موارد یاد بگیری، به شکل حرفه‌ای میتونی که ترید انجام بدی.
پس هیچ بهانه‌ای در کار نیست که بگی والا من پول ندارم من نمیتونم صنف فایزی برم. کسایی در صنف میگه که پول دارن و وقت کم دارن، مثلا کار میکنن، بزنس خود دارن، نمیتونن که مثلا هر روز بیان داخل یوتیوب ویدیو بپرن، کتاب بخونن آن و فروشنده از اون اونجا میخونه. و امو اگه تو وقت زیاد داری داخل یوتیوب کتاب 100 نفر دیگه هم هست که رایگان بر تو درس داده، میتونی که برو از پیشون رایگان یاد بگیری و هیچ بهانه‌ای نکن که والا نمیشه تو چرا به من رایگان تو وطن دارم مثلا تو این اصحان هستی. هر کسی که کتاب نوشته میکنه نویسنده کتاب میشه و تو میری از کتابخانه میخری پول دو جیب ازو میره. هیچ نویسنده کتاب رایگان فی سبیل الله بر تو چاپ نمیکنه. ایلان ماسک که تسلا را ساخته و هر قدرم که میلیاردر دنیا باشه یک تا تایر یا تایر تسلا رو بر تو رایگان نمیته. جف بیزوس که یکی از میلیاردرها است بر تو $1 هم اگه یک چیزی رو بخوای از آمازون بخری برای رایگان روان نمیکنه. هیچ کسی برای چیز رایگان نمیته. حتی شاید با یوتیوب رایگان است، نه خیر یوتیوب هم رایگان نیست. از یوتیوب ما بازم درآمد دارم، مثلا ما 1000 1500 برای من پول میآید. حتی چرا در یوتیوب تو زمان تا میفروشی ویدیو مرا میبینی برای من پول میاد و پول من به ادیتورایم میره با همکارایم میره وش فرق میکنه. ولی مثلا بازم ما عاید دارم، این ویدیو یوتیوب مرا میبینی. ببین که صادقانه باشیم، از یوتیوب من عاید دارم، مثلا از وی آی پی من عاید دارم، ولی کی پیسه را بد میبینه؟ کی پیسه را بد میبینه؟ یک نویسنده وقتی کتاب جور میکنه با امید از است که کتابش به فروش برسه و هر کاری دیگه کار بزنس که باشه. پس ببین لطفا ناله نکنیم و برای خود سخت نسازیم یک چیزا. اگر میخوای رایگان داخل یوتیوب است، کتاب رایگان، همه چیز رایگان است. قدر ویدیو برات ماندیم که تو وقت زیاد داشته باشی کل زیر ببینی کلا یاد میگیری. و دیگه راهی وجود نداره که مثلا من نمیتونم تک تک کنم پشت دروازه کسی بگم آقا بیا درس بخوان، من نه یوتیوب میرم به خاطر که یوتیوب مرا ببینی پیسه برام میاد، اگر وی آی پی می بازم پیسه میاد. پس ما اومدیم یک داخل خانه های شما درس میدیم. خیلی قسم هم نمیشه، نه باید یک پلتفرم باشه ما برای شما یاد بدم و همه دیگه هم ببینه، یا پولی یا رایگانه، هر قسم که است مقصد خدا برسونین. و با امید از اینکه جیبای شما همیشه وقت پر باشه تا اینکه دقیقه چیزا نباشن که فروخت ایمان اعتراض فلان. زیاتر چیزا از زمانه به وجود میاد، زمانی که طرف مثلا بیکار باشه و هیچ کار انجام نده، بیکار باشه، پول نداشته باشه و زمان یعنی بی ارزه باشه وقتی گپ پاره میزنه. اگه یک نفر کار بکنه مصروف باشه هیچ وقت گپ نمیزنه، سرکش خم است میره درس خودم میخونه. جدی میگم میره براتون شوخیم نمیکنم. والا سوالی هست که بریم اتریوم بخریم یا بیت کوین؟ به نظر من اتریوم بهتر است تا اینکه بیت کوین بخریم و آلت کوین ها بالاش سرمایه گذاری بکنیم یا نکنیم. این سوالا برای شما میمونم. اگر شما ریسک پذیر هستین بالای آلت کوین ها میتونین سرمایه گذاری بکنین، چون ریسک آلت کوین ها برابر با بیت کوین و اتریوم نیست، زیادتر از اینا هست. و اگر دوست دارین که ریسکی بازی بکنین و خوش دارین ریسکی بازی بکنین میتونین که داخل آلت کوین ها همچنان بین مشکل وجود نداره. ولی اگر از من بشنوین اول بیت کوین دوم بالای اتریوم سرمایه گذاری بکنین بهتر است. و از پلتفرمایی که استفاده کنین مانند بایننس براتون بهترین جای است. کسایی که در افغانستان هستین امترین و حتی کسایی که در ایران هستین کار میکنین بهترین جای برای شما صرافی بایننس است که از وی پی ان استفاده بکنین و با مو پاسپورت افغانیتون میتونین اعراض هویت بکنین و از بایننس استفاده بکنین. پولای خود داخل بانک‌های ایرانی نگذارین، چون گفت من چند اخبار دیدم که افغانان پولاشون قید کرده، پس نیاز ندارین که اونجا بگذارین. از صاحب کارتون اگر پول میگیرین بیارینش داخل بایننس و داخل بایننس نگاه بکنین تا اینکه از دغدغه از یک بانک‌ها یا خلاص شوین یا هم که یک ولید برای خود بسازین، ولید ارزهای دیجیتال که تا اونجا نگاه بکنین یو اس دی یا یو اس دی سی نگاه کنین یا بیت کوین یا اتریوم تا اینکه مثلا از شر بانک‌ها و از شر دولتایی که شما رو نمیمونه که پول خود استفاده بکنین یا از پولتون تکس بالا میخواد در امان باشین. حتی با ایرانیای عزیز کسایی که از بانک‌ها استفاده نکنن شما میتونین به راحتی از صرافی ارز دیجیتال استفاده کنین، مثل صرافی کیسکس. کسایی در ایران هستین از کیسکس بدون اعراض هویت میتونین استفاده بکنین و ترید بکنین و از ولت‌های غیر متمرکز میتونین استفاده بکنین و داخل از اون پولای خود نگاه بکنین. بانک‌ها جای خوب نیست به خاطر نگهداری، فقط هم قدر پول نگاه بکنین که خرج و مصرف روزمره بکنین، بقیه‌اش باید سرمایه گذاری بکنین به خاطر زندگی خوب اگر میخواین. و بازم بگم اول بیت کوین اتریوم، بعدش اگه زیاد ریسکی کار میکنی برو بالای آلت کوین ها مثل اینه، مثل ال تی سی، مثل نمیفهم سوی که از ارزهای فعلا ای تی افش میبره، طرفدارش نیستم ولی که میبره. سولانا مثلا طرفدارش نیستم ولی خوب ارز است، مثل ادا، مثل اپتوس، مثل خود اتریوم بهترین هستن. شب روز خوب خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.